سلام و صبح بخیر عرض میکنم خدمت دانشجویان عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشه و در سلامت کامل به سر برده باشید. خب اگر صدامو دارید لطفاً با علامت مثبت نشون بدید صدامو دارید. خب در ادامه بحث جلسه قبل که گفتیم که تنها راه این که ما از زندگی بی تحرک و اثرات زیانبار کم تحرکی بی تحرکی نجات پیدا کنیم، تنها راهش اینه که ما روی بیاریم به فعالیت بدنی روزانه یا همون عادت خوب زندگی یا سبک زندگی فعال روی بیاریم. زندگی فعال رو تعریف کردیم، گفتیم قرار دادن انواع فعالیت‌های بدنی در برنامه روزانه که گفتیم یه سری ویژگی‌هایی داره. این ویژگی‌ها رو گفتیم و قرار بود که امروز در مورد فواید این سبک زندگی فعال توضیح بدم که ما وقتی که سبک زندگی فعال رو انتخاب کنیم یه سری فوایدی رو به دست میاریم، اما توجه کنید که این فواید دو دسته هستن. فوایدی هستن که کوتاه مدت و روزانه هستن. بلافاصله ما وقتی که فعالیت بدنی، تمرین و ورزشی میکنیم اون فواید رو بلافاصله به دست میاریم. یه سری فواید هم هستن دراز مدت هستن، طولانی مدت هستن، یعنی باید چند هفته و چند ماه به طور منظم تمرین کنیم تا این فواید رو به دست بیاریم. خب پس ما اینجا دو دسته فواید زندگی فعال رو داریم. فواید روزانه، دسته اول فواید روزانه و کوتاه مدت گفتیم بلافاصله به دست میاریم. مثل چی؟ مثل این که وقتی ما ورزش میکنیم، فعالیت بدنی انجام بدیم، بلافاصله احساس بهتری داریم، بهتر بنگریم، احساس میکنیم که کمک میکنه بهتر بنگریم، انرژی بیشتری داشته باشیم، بیشتر در زندگی خوش و خندان باشیم، بهتر بر استرس های روزانه غلبه کنیم، بیشتر ریلکس باشیم و خواب بسیار راحتی داشته باشیم، از غذایمون بیشتر لذت ببریم، کمتر نگران وزنمون باشیم و احساس بهتری نسبت به خودمون داشته باشیم. پس اینو فوایدی است که بلافاصله زندگی فعال به ما میده. یعنی بلافاصله وقتی ورزش و فعالیت بدنی میکنیم این فواید رو به دست میاریم، جایزش فوری آنیه. اینکه احساس بهتر داشته باشیم به شکل‌های مختلف وجود داره، یعنی در افراد مختلف متفاوته. مثلا یک کسی که 50 ساله است میتونه بگه که چی الان بهتر میتونم از پله بالا بروم بدون اینکه خسته بشم و کمتر به نفس بیفتم. یا شخص دیگری میگه به خاطر تمرینات منظم بازی فوتبالم بهتر شده، به لذت بیشتری از بازی میبرم. خب اینا تفاوت هایی که افراد مختلف در اینکه احساس بهتری دارن چجوری است. اما یه سری فواید گفتیم که دراز مدته. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما بلافاصله نمیتونیم اینا رو به دست بیاریم، باید هفته ها و یا ماه ها تمرین منظم و مرتبی داشته باشیم تا این فواید رو به دست بیاریم. چیا هستن اینا؟ اینکه باعث میشه قلب و ششامون قوی بشه، به کنترل فشار خون، چربی خون، کلسترول خون کمک میکنه. ممکنه توانایی بدنمون رو در برابر سرماخوردگی و دیگر بیماری‌ها تقویت کنه، یا در واقع باعث تقویت سیستم ایمنی بدن میشه. خب اینجا این نکته رو دوباره بیشتر توضیح بدم در مورد تقویت سیستم ایمنی بدن، با توجه به اینکه الان درگیر بیماری وحشتناک ویروس کرونا هستیم. این نکته خیلی حائز اهمیته.
برای اینکه ما بتونیم سیستم ایمنی بدنمون رو در برابر این ویروس قوی کنیم، یکی از کارهایی که میتونیم برای این تقویت انجام بدیم انجام فعالیت بدنی، البته با شدت متوسط هست. البته با شدت متوسط میتونه سیستم ایمنی بدنمون رو قوی کنه که به هر حال اگر احیانا خدا نکرده ویروس کرونا وارد بدن شد بتونه باهاش به طور موثری مقابله کنه. ضمن اینکه خب تغذیه و استراحت و کنترل استرس هم میتونه توی تقویت سیستم ایمنی بدن نقش داشته باشه. خب پس یک ممکنه سیستم ایمنی بدنمون رو تقویت به حفظ تعادل، هماهنگی چابکی کمک میکنه و عضلات رو انعطاف پذیر و قوی، مفاصل رو متحرک میکنه، استخوان هامون رو قوی میکنه و از پوکی استخوان جلوگیری میکنه. پس اینا فواید دراز مدته، یعنی اگر میخوایم اینا رو به دست بیاریم باید هفته ها یا ماه ها به طور منظم تمرین و ورزش کنیم و این نیست که اگر یه جلسه تمرین کنیم بگیم حالا قلبمون ششمون قوی شده یا فشار خونمون تنظیم شده، چربی خونمون کاهش پیدا کرده. نه، باید دراز مدت تمرین داشته باشیم به طور منظم که اینو به دست بیاریم. مطالعاتی که نشون داده روی 13,000 زن و مرد آمریکایی در مدت 8 سال به صورت منظم تمرین کردن، روی این افراد تاثیر تمرین هوازی رو روی اینا مطالعه کردن نشون داده میزان مرگ و میر در آنهایی که سطح متوسطی از عامل جسمانی برخوردار بودن به طور معناداری کمتر از اونهایی بوده که سطح عامل جسمانی پایینی داشتن. پس ببینید میگیم زندگی فعالی داشته باشید، همینجا نشون میده که اونهایی که زندگی فعال داشتن میزان مرگ و میرشون در مدت 8 سال به طور معناداری کمتر از اونایی بوده که زندگی فعال نداشتن یا زندگی خیلی فعالی نداشتن. خب چی میتونه این سطح متوسطی از عامل جسمانی رو برامون ایجاد کنه؟ یک پیاده روی تند 30 دقیقه‌ای در روز میتونه سطح متوسطی از عامل جسمانی برامون ایجاد کنه. پس یک پیاده روی تند 30 دقیقه‌ای در روز میتونه این اثر مثبت و مفید رو در ما ایجاد کنه. خب تا اینجا اوکی هستین؟ همراه هستید؟ خیلی خوب، تعدادی از فوایدی که الان اینجا ما گفتیم، این فواید روزانه یا کوتاه مدت و بلند مدت، به پیشگیری از ناتوانی و از دست دادن استقلال کمک میکنه. مسلماً آنها در زمان پیری مهم هستند، از جمله مثل همون حفظ تعادل، از جمله پوکی استخوان، جلوگیری میکنه از پوکی استخوان، از جمله تقویت عضلات و مفاصل. اینا در زمان پیری و حفظ استقلال، از دست دادن مثلا تعادل، اینا که در زمان پیری خیلی زیاد رایج هست کمک میکنه. بنابراین فعالیت بدنی به عنوان یک نوع داروی پیشگیری عمل میکنه. پس این فعالیت بدنی در واقع یک نوع داروی پیشگیری هست. در واقع زندگی فعال داروی معجزه‌آسا برای یک زندگی سالم و عمری طولانی به حساب میاد. خب همه این چیزایی که ما الان گفتیم
گفتم، یعنی این فوایدی که من گفتیم به عنوان یه داروی پیشگیری هست دیگه. خب الان این فواید رو شما در نظر بگیرید. قلب و ششها رو قوی میکنه، فشار خون و کاهش و چربی خون و کلسترول و سیستم ایمنی بدن و تعادل، هماهنگی چابکی عضلات، مفاصل، استخوان‌ها، استرس، اینا همه فوایدی است که از زندگی فعال ناشی میشه یا فعالیت بدنی. خب اگر به شما بگن که یه دارویی وجود داره که تولید شده که همه این کارهایی که گفتیم رو انجام میده، به نظرتون چقدر قیمت داره این دارو؟ دارویی که بتونه همه این کارا رو انجام بده خیلی خیلی میتونه گرون باشه. خب اما میبینیم که این دارو الان بسیار اصلا ارزان، رایگان در اختیار ما هست. خب این دارویی که همه این کارا رو انجام میده رایگان در اختیارمون هست و فقط یه اراده کوچیک میخواد که ما بریم ازش استفاده بکنیم و اون چیه؟ ورزش و فعالیت بدنی، تمرین بدنی یا همون سبک زندگی فعال. پس قدر این دارو رو داروی معجزه‌آسا که میتونه برای یک زندگی سالم و عمری طولانی، برای همینو میگم که به این درس طرز بدنی در این ترم به عنوان یک درس عمومی یک واحدی نگاه نکنید. نکاتی که میتونید شما اینجا یاد بگیری میتونه در طول عمرتون برای داشتن یک زندگی سالم و عمر طولانی کمک میکنه. حالا چقدر فعالیت کافی، چقدر فعالیت لازمه؟ خب سوال این که حالا چقدر فعالیت بکنیم. توصیه های سازمان بهداشت جهانی در مورد فعالیت بدنی سازمان جهانی بهداشت در مورد مقدار فعالیت بدنی که حداقل 60 دقیقه فعالیت بدنی با شدت متوسط تا شدید در روز داشته باشیم. پس چقدر فعالیت؟ حداقل 60 دقیقه فعالیت بدنی متوسط تا شدید. البته کالج پزشکی ورزشی آمریکا میگه هر فرد بزرگسال باید در طول اغلب روزهای هفته 30 دقیقه یا بیشتر به فعالیت بدنی با شدت متوسط بپردازد. پس حداقل روزی 60 دقیقه فعالیت بدنی با شدت متوسط تا شدید. این نیست که حتما این 60 دقیقه رو بگی حتما 60 دقیقه بریم باشگاه، 60 دقیقه بریم فوتبال بازی، 60 دقیقه ورزش بدنسازی کار کنیم. نه، میتونه خیلی از این فعالیت های بدنی تو خونه یا تو محل کار انجام بشه. گفتیم هر فعالیت بدنی میتونه باشه، پیاده‌روی تند باشه، دویدن آروم باشه، کوهپیمایی باشه و یا فعالیت های تو خونه باشه. اینا میتونه به عنوان فعالیت بدنی روزانمون در نظر گرفته بشه. البته مقدار فعالیت بدنی به چیزهای دیگه هم بستگی داره، جنسیت، مقدار آماده جسمانی افراد. قطعا اونایی که آماده جسمانی بالاتری دارن باید فعالیت بدنیشون بیشتر و شدیدتر باشه تا اونایی که فعالیت بدنی خیلی شدیدی ندارن. خب
بنابراین همه ما باید برای تندرستی، تناسب اندام، کنترل وزن یا بهبود عملکرد ورزشی خود آمادگی جسمانیمون رو افزایش بدیم و بریم به سمت چی؟ سبک زندگی فعال. اگر ورزشکاریم برای بهبود عملکرد ورزشیمون، برای بهبود آمادگی جسمانیمون، تناسب انداممون. اگر غیر ورزشکاریم برای سلامتمون، برای تناسب انداممون، برای کنترل وزنمون باید بریم سراغ سبک زندگی فعال و تمرین بدنی. خب عرض کنم که تا اینجا کافیه برای امروز و بقیهش رو ادامهش میذاریم برای جلسه بعد. اگر کسی سوالی داره میتونه بپرسه، دستشو ببره بالا، میکروفونشو باز کنم. بفرمایید. سلام. میکروفونتون بازه. نوید صادقی. نوید صادقی الان حضورتو زدم. اگر راجع به حضور غیاب میخوای بگی که الان حضورتو. خیلی خوب. دیگه کی اومده حضورشو نزدم؟ امیر حسین فولادی هم حضورشو میزنم، اما اینا باید شما به موقع سر کلاس بیاید تا تأخیر نیاید. خب اینم این دو نفری که کسی دیگه هم هست. خب کسی سوالی داره بفرم. محمد رضا ناظری که حضورتو زدم. خب بچه پس لینک گروه واتساپ رو کسی اگر عضو نیست و عضو بشه، در آینده تکالیفی رو برای شما میفرستم. این تکالیف رو باید انجام بدید و همینطور جزوه های این درس ها رو که دادم میذارم توی هم واتساپ هم تو گروه سهمیات، سامانه سهمیات و گروه واتساپ، و همینطور تکالیف رو میذارم به اینکه ارزشیابی ترم هم بهتون قبلا گفتم چه شکلیه. بخش زیادیش فعالیت کلاسی 4-5 نمره حضور غیابتونه، یه بقیهش هم تا 7-8 نمره مال تکالیفتون و حدود 7 نمره هم آزمون پایان ترمتون هست که 3 نمرهش آزمون تئوری از این جزوه‌ای که درس میدم و 4 نمره هم آزمون عملی. خب مرسی از شما همراه بودین.
اگر سوالی نیست کلاسمون تمومه.